جای رابطه فکر میکنی به اینکه خب آیا حالا من میخواهم این حجاب را بدرم، میخواهم آدم رابطه را راه بدهم و اجازه بدهم از مرز تنم بگذرد و خودم هم پایم را بگذارم آن طرف سیم خاردار، مرز جسم را رد کنم؟ این سوالی است که آدم از خودش میپرسد و به تجربه یا عادت یا ترس یا هر ملاک و معیار دیگری کم کم جواب شخصیش رو برایش پیدا میکند. اما یک زمانی داریم از روح حرف میزنیم. هیچ منظورم عاشقیت و اینجور چیزها نیست. منظورم آن قسمت هایی از روح هست که تصمیم میگیریم در برابر آدم رابطه امان عریانش کنیم یا نکنیم. از خودمون میپرسیم آیا باید بگذاریم دکمه های روحمان را یکی یکی باز کند؟ من چی؟ آیا خودم را وارد آن فضای مبهم و ناشناخته بکنم؟ آیا درگیر ریزکاری های زندگی یک آدم دیگر بشوم که پایانی ندارد؟ همه این خردریز هایی که به ظاهر بی اهمیت و شاید به چشم نیاید، اما تکه تکه کنار هم واقعیتی از آدم را می سازد که جز دیگ شدن بی محابا و بی حساب روح آن دو آدم به دست نمی آید.